الان یه بازی داریم از یه طرح توسعه ترانس تکفاز. یه موردی که هست، ببینید الان ترانس تکفاز عملا 2 تا فاز میاد بهش وصل میشه دیگه. ببینید اگر دقت کنین یه فاز اون وسط اضاف شده که توجیه حالا پیمانکار اینه که برای توسعه آتی اگر حالا متقاضی یا مشترک بخواد ترانس 3 فاز بذاره مشکلی نداشته باشه. خب ببینید این عملا یه ایجاد نقطه خطر دیگه. یه فاز برقدار میخواد بیاد اینجا بدون استفاده رها بشه، چون که بالاخره از اونجا میخواد جمپر بشه و بدون استفاده رها میشه. این عملا از لحاظ ایمنی مشکل داره. حالا فرض بگیرین که مشترک بخواد در آینده یه ترانس 3 فاز رو بذاره، بالاخره پیمانکار میخواد، خط گرم میخواد، خاموشی میخواد، طرح میخواد، این رونده رو باید طی کنه. خب همون موقع این میتونه فاز وسط اجرا بشه، توی طرح جدید دیده بشه. این هم یه نکته ایمنی هست که بهتره این هم رعایت بشه.